روزی روزگاری زن و شوهر فقیری در آسیاب خرابه‌ای زندگی می‌کردند. سالهای سال بود که مرد پرنده می‌گرفت، به بازار می‌برد و می‌فروخت و از این راه زندگی فقیرانش را می‌گذراند. روزی از روزها وقتی رفت تا دامش را جمع کند، دید پرنده طلایی قشنگی در دام افتاده. پرنده را گرفت و به خانه برد تا به همسرش نشان دهد. داشت در مورد فروش پرنده با همسرش صحبت می‌کرد که یک دفعه قفل زبان پرنده وا شد و گفت: ای مرد، من چند تا جوجه دارم و الان منتظرم برایشان غذا ببرم. بیا من را آزاد کن. در عوض هر چه که بخواهی به تو میدهم. مرد گفت: ای پرنده طلایی، من آرزو دارم از زندگی در این آسیاب خرابه خلاص شوم و با زنم در خانه خوبی زندگی کنم. پرنده طلایی گفت: آزادم کن تا تو را به آرزویت برسانم. مرد پرنده طلایی را آزاد کرد. پرنده طلایی زن و مرد را به خانه قشنگی که در کنار جنگلی قرار داشت و همه جور وسایل آسایش و خورد و خوراک در آن مهیا بود برد. پرنده طلایی گفت: این خانه و هر چه در آن است مال شما. با هم به خوبی و خوشی زندگی کنید. بعد یکی از پرهایش را به آنها داد و گفت: هر وقت با من کاری داشتید این پر را آتش بزنید. فوراً حاضر می شوم. و خداحافظی کرد و پر زد و رفت. زن و مرد خیلی خوشحال شدند که وقت به آنها یاری کرد و زندگیشان از این رو به آن رو شد. دیگر هیچ غم و غصه ای نداشتند. صبح به صبح از خواب بیدار می شدند، با هم گشتی می زدند، بعد می آمدند می نشستند توی ایوان، سماور را آتش می کردند، صبحانه می خوردند و باز در میان سبزه و گلها گشت می زدند و وقت می گذراندند تا ظهر بشود و شب برسد. نه با کسی کاری داشتند و نه کسی با آنها کاری داشت. 2-3 سالی گذشت. یک روز زن به مرد گفت: تا کی باید تک و تنها در گوشه این جنگل سوت و کور زندگی کنیم؟ مرد گفت: زبانت را گاز بگیر و این حرف را نزن. مگر یادت رفته در آن آسیاب خرابه با چه مشقتی صبح را به شب می‌رساندیم و شب را به صبح و هر وقت برف و باران می‌آمد یک وجب زمین خشک پیدا نمی‌شد که روی آن بنشینیم و مجبور بودیم با کاسه و کوزه از زیر پایمان آب جمع کنیم و بریزیم بیرون. زن گفت: نه خیر، این طور هم که تو میگویی نیست. آدمیزاد قابل ترقی است و نباید قانع باشد. فوری پرنده طلایی را حاضر کن که فکری به حال ما بکند و الا در این بره بیابان و بین این همه جک و جانور دق میکنم. مرد وقتی دید گوش زنش به این حرفها بدهکار نیست و هرچه به او میگوید فایده ای ندارد، رفت پر را آورد و آتش زد. پرنده طلایی فی‌الفور حاضر شد و گفت: چه خبر شده؟ مرد گفت: از این زن بپرس. زن گفت: ای پرنده طلایی، ما در اینجا خیلی ناراحتیم. مونس ما شده کلاغ و زاغچه و هیچ تنابنده ای دور و بر ما نیست که با او خوشو بش کنیم. ما را ببر به شهر که مثل آدمیزاد زندگی کنیم، از این و آن چیز یاد بگیریم تا پس فردا که مردیم و از ما سوال و جواب کردند پیش خدای خودمان رو سفید بشویم. پرنده طلایی گفت: اشکالی ندارد، اینجا را همینطور بگذارید و دنبال من بیایید. پرنده آنها را به شهری برد و عمارت بزرگی در اختیارشان گذاشت که از شیر مرغ گرفته تا جان آدمیزاد در آن وجود داشت. زن تا چشمش به چنین دم و دستگاهی افتاد ذوق زده شد و به مرد گفت: دیدی هی میگفتم آدمیزاد نباید قانع باشد و تو همش مخالفت میکردی و نق میزدی؟ حالا اینجا برای خودت کیف کن. پرنده طلایی گفت: کار دیگری با من ندارید؟ گفتند: نه، برو به سلامت. پرنده طلایی باز هم یکی از پرهایش را به آنها داد، خداحافظی کرد و رفت. زن و مرد زندگی تازه‌شان را شروع کردند. همه چیز برایشان آماده بود. روزها در شهر گشت می‌زدند، شبها به مهمانی می‌رفتند و خوش و خرم زندگی می‌کردند. 1-2 سال بعد زن به شوهرش گفت: ای مرد، حالا که این پرنده طلایی در خدمت ما هست و هر چه بخواهیم برایمان آماده می‌کند، چرا به این زندگی قانع باشیم؟ مرد گفت:
تو را به خدا دست از سرم بردار و اینقدر ناشکری نکن که آخرش بیچاره میشویم. زن گفت دنیا ارزش این حرفها را ندارد. یالا برو پر را بیار آتش بزن که حوصله‌ام از دست این زندگی سر رفته. خلاصه زور زن به شوهرش چربید. مرد هم از روی ناچاری رفت، پر را آورد و آتش زد. پرنده طلایی حاضر شد و گفت دیگر چه خبر شده؟ مرد گفت نمیدانم، از این زن بپرس. زن گفت ای پرنده طلایی، ما از این وضع خیلی ناراحتیم. پرنده پرسید چه مشکلی دارید؟ زن جواب داد دلم میخواهد شوهرم را حاکم این شهر بکنی و من هم بشوم ملکه. پرنده طلایی گفت اینجا را همینطور بگذارید و دنبال من راه بیفتید. پرنده از روی هوا و آنها از روی زمین راه افتادند و رسیدند به قصری که در آن وزیر و خانه‌دار و کلفت و کنیز و جلاد دست به سینه آماده خدمت بودند. پرنده گفت از همین حالا شما صاحب اختیار این شهر هستید. اگر کاری با من ندارید دیگر بروم. گفتند برو به خیر و سلامت. پرنده طلایی باز هم یکی از پرهایش را به آنها داد و خداحافظی کرد و رفت. زن و مرد در مدتی که حاکم و ملکه شهر بودند آنقدر خودخواه و خوشگذران شدند که به کلی مردم را فراموش کردند. زن وقتی به حمام می رفت به جای آب تنش را با شیر می شست و بعد می رفت در آفتاب می خوابید که چین و چروک پوستش صاف بشود. یک روز زن رفت حمام و آمد روی ایوان قصر لم داد توی آفتاب. در این موقع تکه ابری در آسمان پیدا شد و جلوی آفتاب را گرفت. زن عصبانی شد، شوهرش را صدا زد و گفت ای مرد، چرا این ابر جلوی آفتاب را گرفته؟ مرد گفت من از کجا بدانم؟ زن گفت یالا برو پر را بیار آتش بزن که با پرنده طلایی کار دارم. مرد گفت این دفعه چه خیالی داری؟ زن داد کشید لغز نخوان مرد، زود کاری را که میگویم بکن و الا پوستم نرم نمی شود. مرد رفت پر را آورد و آتش زد. پرنده طلایی حاضر شد و گفت این دفعه چه می‌خواهید؟ مرد گفت نمیدانم، از این زن بپرس. زن گفت ای پرنده طلایی، جلوی آفتاب نشسته بودم که این تکه ابر آمد و سایه‌اش را انداخت رو من. می‌خواهم فرمان زمین و آسمان را بدهی به من که بتوانم به همه چیز امر و نهی کنم. پرنده طلایی گفت اینجا را همینطور بگذارید و دنبال من بیایید. پرنده از جلو و آن دو به دنبال او راه افتادند. وقتی از شهر خارج شدند یک دفعه پرنده غیبش زد. هوا تیره و تار شد، باد تندی آمد و به قدری خاک و خل به پا کرد که چشم را نمیدید. زن و مرد دست هم را گرفتند و کورمال رفتند جلو تا رسیدند به آسیاب خرابه‌ای که قبلا در آن زندگی می‌کردند. مرد آهی از ته دل کشید و به زنش گفت ای فلان شده، ما را برگرداندی جای اولمان. حالا برو کاسه‌ای پیدا کن و آب کف آسیاب را بریز بیرون که بنشینم زمین و خستگی در کنم.